درد دل یک مهاجر افغان. با تو به درد دل می نشینم ای همسایه، تا شاید آن احساس انسان دوستی و عدالت را که به نامش از قرآن آیه می گیری و به خاطرش با دنیا به مجادله برمیخیزی بر من تلاوت کنی و خود را در آن بیابی. وقت اشغالگر بیگانه کشورم را به غارت برد، وقتی چمنزار سبز شهرم و خون پدر وسطها مثل او بلال زار مبدل گشت، وقتی قلم را بر دستم نهادن و ناخونهایم را دانه دانه کشیدن تا خاکم را به نامشان امضا کنم. با آخرین رمقهای مانده در تنم رها کردم خانه و شهر و کشورم را. با نفسهای آخر تا خاک تو خزیدم، به تو پناه آوردم که بیرقت با نام الله آراسته است. و پیامت از مساوات و مهربانی، عدالت و تواضع، برادری و برابری لبریز. به تو پناه آوردم تا شاید مردانگی مرا در برابر ظالم بستایی و با مردانگی خودت فرصت زندگی بدون ذلت را به من ببخشایی. زبانت به زبانم آشناست و مذهبم و مذهبت با اعتقادم همانند. پنداشتم که برادر منی، پنداشتم که در خاک خدا که من و تو آن را با مرز تقسیم کرده ایم و من قسمت کوچک و سخاوت قلبت به اجاره خواهی داد و شریک دردهایم خواهی شد تا روزه که کشورم آباد و آزاد گردد، وانگه در افغانستان بهتر مهمانت خواهم کرد، بر دستانت بوسه خواهم فشاند و ای برادر، از مهربانیت در اوج بیچارگیم، از دستگیریت در روزهای ناامیدیم با اشک و قلب مملو از محبت سپاسگزاری خواهم نمود. از فرد بی پناهی به کشورت پناه آوردم. کودکی بودم که پاهایم با خاکت آشنا گشت. جوانیم را در کشورت گم کردم. زبانم را به فراموشی سپردم. تشکرهایم به میرسی و نان چاشتم به نهار مبدل گشت. شاعرم حافظ گردید از قابلی و چتنی و چای سبز، به زرشک پلو و طعم شوری خیار و چای معطر سیاه در پیاله های کمر باریک با قند خشتی در کنارت عادت نمودم در کشورت. بهترین و بدترین لحظه های زندگی را به تجربه نشستم. پسرم در خاک تو چشم گشود و رضا نامیدمش. مادرم در بهشت رضای تو با دل ناامید مدفون گردید. خواهرم با پسر استوار تو عقد و نکاح است و در جنگ عراق برادرم برای سربازانت نان پخت، صلوات فرستاد و با افتخار عرق را از جبین صدوده و بند سبزی یا حسین را بر پیشانیش گریزد. حال پیریم را نیز در خاک تو به تماشا نشستم. سال هاست که چنار وجودم در گردباد حوادث خاک تو به بید لرزانه مبدل گشته است. سال هاست که نامم را به فراموشی سپردم و لقب مشهدیا به نامم گریزدند. سال هاست که من دیگران کودکی نیستم که با پای برهنه و قلب مملو از وحشت برای سرپناهی به تو پناه آورد. ولی تو همان بیخبری هستی که بودی. ولی تو با آنکه فروغ چشمانم را با دوختن کفشهایت، با آنکه قوت دستانم را در غرس نهال در باغهایت، با آنکه قامت استوارم را در بنا ساختن دیوارها و ساختمانها و خانه‌هایت، با آنکه صبر و تحملم را در شنیدن کنایه ها و کینه‌توزی‌هایت به تباهی نشستم، هرگز برای لحظه جرقه زود گذر انسان دوستی را بر قلبت راه ندادی. هنوز هم در فهرست تو افغونیم و در کتاب تو بیگانه هنوز هم
مهربانی در قلبت برای مهاجر کول بدوش که چیز بجز نجات از جنگ از تو نمیخواست که با دادن سالیان زندگیش به همت و قوت دستانش شهرت را آباد نمود نیافته ای و هنوز هم با نفرت 30 ساله احساساتم را به بازی میگیری، دروازه مکتب را برای کودکم میبندی، بساط را کنان شکمهای گرسنه اطفالم بدان محتاج است بالگت به جای آب می اندازی، دستهایم را با تهدید رد مرز نمودن میبندی و اشکهایی را که با خاک سرکهای تو بر چشمانم به گل مبدل گشته و امید را در نگاهم دفن می کند با تمسخر می نگری و می گویی شما به عرف نمی فهمید. هنوز هم بر مظلومیت اطفال کربلا زنجیر بر خود میکوبی و بر یزیدیان لعنت میفرستی، از بی‌عدالتی دیگران سخن میگویی ولی هرگز در صفهای دکانها در داخل اتوبوسهای شلوغ جا حالت مشوش یک افغان را نمیبینی که از ترس تو اهانتهای تو را تلختر از زهر فرو میبلعد و غرور خود را پامال احساسات تو می کند تا مبادا پنجه بر سمتش دراز کرده بگویی به کشورت برگرد افغانی پدر سوخته. میروم ولی درختهای سبز و بلند کرج، سرکهای پاکیزه تهران، پارکهای خرم و زیبا، خانه‌های مجلل بالاشهر، نانهای گرم نانوایی، کفشهای راحت چرمی، پتلونهای زیبا و رنگارنگ، همه یاد مرا، رنجهای مرا، نشان انگشتان مرا، عرق و سرشک ریخته از چشمان مرا با خود به یادگار خواهند داشت. میروم ولی حاصل دستهای این کارگر افغان برای همیشه در رگ و پوست کشورت جاودان خواهد ماند. میروم چی میدانی؟ شاید روز تو به دروازه شهر من محتاج کردی. وانگه من به تو درس مهربانی را خواهم آموخت. وانگه تو درد در بدری مرا خواهی چشید. وانگه شاید یک بار برای لحظه کوتاه‌تر از یک نفس سرت را با پشیمانی در مقابل عدالت وجدانت خم کنی و فقط همان لحظه قیمت 10 سال رنج مرا به آسانی خواهی پرداخت و آنگاه شاید یک بار برای لحظه کوتاه قیمت 10 سال رنج مرا به آسانی خواهی پرداخت.